سلام بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس ششم را میخوانیم. درس ششم امروز ما فیلم و سینما می باشد. واژه جدید هم داریم: فانتزی، تخیلی، مستند، حماسی، جنگی، جنایی، بیخود، به درد نخور، در راه لباس، در راه صحنه، هنرپیشه، ضبط کردن، کارگاه، پرورش، کلیشه‌ای، خلاق، داستان کشدار و خسته کننده، حادثه‌ای، اکشن، قابل پیش بینی، یک نواخت، کم تحرک، قابل باور، فراز و فرود می باشد. اهداف درس امروز ما: انتظار می رود دانشجو پس از خواندن این درس بتواند با اسامی انواع فیلم آشنا شود و بتواند به درستی تصویر ہر یک را تشخیص دهد. اب ہم آج اس درس میں جس عنوان پڑھا ہے فلم کے متعلق آپ کو سینما کے متعلق بتایا جائے گا اور جو تصاویر آئیں گی اس کو آپ سلیکٹ کر سکیں گے، تشخیص کر سکیں گے. با صفات فیلم های خوب و فیلم های بد و مفهوم آنها آشنا شود و بتواند به درستی از آنها استفاده کند. آپ جو فلم دیکھیں گے وہ چاہے اچھا میسج دے، اچھی ہو یا بری ہو، یا اس کا جو مفہوم ہے کمپلیٹ طور پر آپ سمجھ سکیں گے اور آپ اس سے استفادہ کیسے کر سکیں گے وہ یہاں پہ آپ کو بتایا جائے گا. با اسامی عوامل سازند فلم آشنا شود، کس شخص نے پروڈیوس کیا ہے، ڈائریکٹر کون ہے و بتواند مفهوم هر یک را به درستی تشخیص دهد. گفتگوها را بشنود، بتواند به درستی به پرسش‌های از آن پاسخ دهد، با اصطلاح‌ها و عبارات انتقاد فیلم آنها آشنا شود و بتواند به درستی مفهوم آن را تشخیص دهد. فیلم و سینما. خب واژه موزی ببینید فیلم ها و سینما میں دیکھیں. الف، واژه های زیر بشنوید: داستانی، ترسناک، کمدی، فانتزی یا تخیلی، مستند یا جنائی. اب یہ فلم جو ہوتی ہے ان کے عنوان ہوتے ہیں، یا عنوان نہ بھی ہو تو اس میں ان ٹاپک پر یا ان چیزوں پر کام کیا جاتا ہے کہ یا تو وہ فلم سٹوریز ہوتی ہیں، یا ڈرامانی ہوتی ہیں، یا کمیڈی فلم ہوتی ہے، یا تخیلات پر مبنی ہوتی ہے، یا مستند ہوتی ہے، ریل ہوتی ہے، جس طرح جانوروں کی، جنگلوں کی ہوتی ہیں، یا جنائی یا جو جنگوں والی ہوتی ہیں، یا دوسری اس میں حادثے یا ایکشن والی ہوتی ہیں، انیمیشن والی ہوتی ہیں، عاشقانہ لو والی ہوتی ہیں، یا حماسی یا جنگی جو جنگ ہوتی ہے وہ بنائی جاتی ہیں. تو یہ فلمی ہوتی ہیں. ب، یک بار دیگر واژه های بالا را بشنوید و تکرار کنید. تمرین اول: در جای خالی واژه مناسب قرار دهید. اب دیکھیں یہ جو ہم نے آپ سے عرض کیا ہے کہ ان تصاویر میں جو آپ کو لگے کہ یہ کون سی فلم ہے، یا جیسے کہ کمیڈی فلم ہے یا تخیلاتی ہے یا جنگی ہے، وہ آپ نے اوپر جو ہم نے الفاظ دیے ہیں داستانی، ترسناک، کمیڈی، یہ جو مناسب آپ کو لگے وہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے. ان خلجوں پر آپ نے ایڈ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کو ہوم ورک ہو جائے گا. بے میں دیکھیں: بے فہرست چند صفت برائے فلم اضافه کنید. اب جیسے کہ فلم خوب ہوتی ہے یا فلم بد ہوتی ہے، اسی طرح جالب یا بی خود، جذاب یا بے دارد نخور. تو اس میں آپ ایک صفت آپ نے اضافہ کر دینا ہے فلم کے لیے: فلم جالب یا فلم خوب بی خود، فلم جذاب یا فلم بے دارد نخور. یہ اس کے اندر ایڈ کرنا ہے. نیکسٹ دیکھیں تمرین نمبر میں دیکھیں: این دو ستون را به یک دیگر واصل کنید. ان جو جملات دیے گئے ہیں ان کو ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے. جیسے کہ کارگردان کون ہوتا ہے؟ کام کرنے والا. نویسندے کون ہوتا ہے؟ یا فلم نام نویس ہے جسے ہم کہتے ہیں پروڈیوسر، وہ کون ہوتا ہے؟ اگلے
आयत उसमें देखें जो जुमले आए हुए हैं इनके माने बताए जा रहे हैं। जैसे कि बाजीगर, बाजीगर कौन होता है? मिसाल के तौर पर इसमें वो अफराद जो कि फिल्म में काम करते हैं, तो ये उसे कहते हैं बाजीगर। इसी तरह कारगर्दान, काम करने वाले, नवीसंदे कि जो उसको बताते हैं कि भाई इस पे हमने क्या काम अंजाम देना है, या जो नवीसंदे होते हैं जैसे कि अलिफ में है किसी के मतन फिल्म रामी नवीस है तो उसे कहते हैं नवीसंदे। तो इसी तरह आपने इनको अटैच करना है कि प्रोड्यूसर कौन होते हैं, नवीसंदे कौन होते हैं, फिल्म बनाने वाले, तराही करने वाले, फिल्म बरदार कौन होते हैं जो कि कैमरामैन होते हैं या फिल्म को शूटिंग करने वाले होते हैं। ये आपने इसके साथ अटैच करना है इन जुमलों के साथ जो आपको मुनासिब लगे। आप चलते हैं एक्शन नियत की जानिब। गुफ्तगू नंबर 1 को हम चलाते हैं। इसका उन्वान यह है कि बेगुफ्तगू हो यजीर गोश दहीद इन फराद दर मोरद कुदाम एक आज जनरा हाई फिल्म सोहबत में कुनाद और इन अफराद अजीम फिल्म लिज्जत बोर्द अंत। अब चंद फिल्मों के नाम बताएंगे और उसमें ये बताएंगे जैसे कि हादसे, कॉमेडी थी, फंतजी थी, आशकाने, जनाई, दास्तानी, एनिमेशन, मुस्तनद, जंगी या तरसनाक। इनमें इनको कौन सी पसंद आई है या पसंद नहीं आई? पसंद आई है तो बाले कहेंगे, पसंद नहीं है तो वो खैर बोलते हैं। तो चलते हैं हम आज की आर्टिकल नंबर 1 के जाने। بخش اول. عجب انیمیشن قشنگی بودا. آره، اصلا نفهمیدم کی تموم شد. خیلی بانمک بود. همیشه دوست داشتم بدونم تهران 100 سال دیگه چه شکلی میشه. البته یه جاهایش خیلی خیالی بود، اما در کل بد نبود. بخش دوم. محمد بله خواب بودی؟ آره. این وقت روز؟ ساعت 11 ظهره، مگه دیشب نخوابیدی؟ نه، دیشب یه فیلم دیدم. از بس ترسناک بود تا صبح خوابم نبرد. فیلم ترسناک؟ جدی میگی؟ مگه از فیلم ترسناک خوشت میاد؟ نه بابا، اولین بار بود میدیدم. البته اولین بار و آخرین باره. خیلی فیلم بدی بود. بخش سوم. امشب چیکار کنیم؟ یه دیویدی جدید خریدم، امشب ببینیم؟ اسم فیلمش چیه؟ رویای خیس. دیدم فیلمشو. خیلی مسخره است. کمدیه؟ نه، منظورم اینه که خیلی بی‌معنیه. قصه یه دختر پسر نوجوانه که خیلی هم به هم علاقه دارن. میخوان با هم ازدواج کنن. ولی چون سنشون کمه، خانواده هاشون اجازه نمیدن با هم ازدواج کنن. خب بعدش چی میشه؟ هیچی. آخرش پسره دره میفته و میمیره. چه مسخره. بخش چهارم. بیا امروز بریم سینما. باشه، چه فیلمی؟ دهلیز، میگن خیلی فیلم خوبیه. آره، قصهش خیلی خوبه. در مورد یه آقاییه که تصادف میکنه و یه نفر رو میکشه. بعد پلیس میندازتش زندان. همسرش هم خیلی دوستش داره و هر کاری میکنه تا شوهرش از زندان آزاد بشه. مگه فیلم رو دیدی؟ آره، خیلی قشنگه. 2-3 بار دیدمش، اما بعدم نمیاد دوباره ببینمش. بخش پنجم. عجب فیلمی بود. خیلی قشنگ بود. اون خانومه چقدر خوب بازی کرد. من که آخرش گریم گرفت. اون صحنه‌ای که سربازا توی مزرعه کشته می‌شدن چقدر ناراحت کننده بود. من از اون فرمانده خیلی خوشم اومد. وقتی سربازا داشتن کشته میشدن اصلا به فکر خودش نبود، فقط به فکر سربازاش بود. من که دوست دارم این فیلم رو دوباره ببینم. بخش ششم. وای، عجب فیلمی بود. مگه نه لیلا؟ چیه؟ تموم شد؟ خواب بودی؟ آره بابا، وسط فیلم خوابم برد. من اصلا از این فیلمای اینجوری خوشم نمیاد. فیلمای چجوری؟ از این فیلمایی که از اول تا آخرش پلیس و ماشین تو خیابون دنبال دزدا میگرده. من که خیلی خوشم اومد، خصوصا اون صحنه که ماشین دزدا منفجر شد. خیلی هیجان داشت. به نظر من که اصلا هم فیلم خوبی نبود. تو که خواب بودی، پس از کجا میگی فیلم بعدی بود؟
खूब, आपने ये सुने हैं ऑडियो, इसमें भले या खैर आपने ऐड करना है। चलते हम दार से शीशों में शनीदने दो की जानब। इस ऑडियो में जो उन्वान है बेमातन गोश्तहीद व बेगुईद इन तस्वीर मरबूत बे कुदाम फिल्म आस्त। आपने मातन में देखना और बताना यह है कि ये जो फिल्म है ये कौन से, ये तस्वीर है कौन सी फिल्म से लिया गया है, रंग खुदा से या बच्चे हो या आसमान या आवाज़ गुंजकिश का। हाँ, तो ये आपने बताना है। ऑडियो चलते हैं और ऑडियो को सुनते हैं। بخش اول. فیلم رنگ خدا به کارگردانی و نویسندگی مجید مجیدی در سال 1377 ساخته شد. داستان فیلم درباره پسر بچه نابینایی به نام محمد است که در مدرسه نابینایان تحصیل می کند. او برای گذراندن تعطیلات به خانه باز می گردد. پدر محمد که پس از مرگ مادر او تنها زندگی می کند تصمیم می گیرد تا مجددا ازدواج کند و به همین دلیل محمد نابینا را به کارگاه نجاری می فرستد. مادر بزرگ محمد زمانی که متوجه می شود پدر او به خاطر ازدواج با نامزدش محمد را به کارگاه نجاری فرستاده است، از شدت ناراحتی بیمار می شود و فوت می کند. بعد از مرگ مادر بزرگ محمد، نامزد پدرش از ازدواج با او منصرف می شود. پدر محمد که بیش از همیشه احساس تنهایی می کند به سراغ محمد رفته و او را به خانه باز می گرداند. اما در میانه راه این فیلم تاکنون جوایز زیادی را کسب کرده، از جمله جایزه بهترین کارگردانی، جایزه بهترین بازیگر مرد و جایزه فیلم منتخب تماشاگران از جشنواره‌های فرانسه، ایتالیا و اسپانیا. اما مهمترین ویژگی این فیلم بازیگر مرد آن است. بازیگر مرد این فیلم یک نوجوان نابینای 13 ساله است و تاکنون توانسته به خاطر بازی در این فیلم جوایز متعددی را از کشورهایی چون فیلیپین، ایتالیا، اسپانیا، کانادا و فرانسه کسب نماید. بخش دوم. بچه‌های آسمان نام یک فیلم ایرانی به نویسندگی و کارگردانی مجید مجیدی است. این فیلم در سال 1375 ساخته شد و معروفترین فیلم مجید مجیدی به حساب می آید. این فیلم بارها و بارها جایزه بهترین کارگردانی و جایزه فیلم منتخب از نظر تماشاگران را به دست آورده است. علی کفش‌های خواهرش را بعد از گرفتن از کفاشی گم می کند. زهرا کفش دیگری ندارد. پدر علی و زهرا کارگر است و توانایی خرید کفش نو را ندارد. پس قرار می شود صبحها زهرا کتانی علی را بپوشد و ظهر علی با کتانی به مدرسه برود و برای اینکه علی به موقع به مدرسه برسد زهرا تمام مسیر خانه را می دود. اما علی باز هم هر روز دیر به مدرسه می رسد و تنبیه می شود. علی متوجه می شود قرار است یک مسابقه 2 بین چند مدرسه انجام شود که جایزه نفر سوم این مسابقه یک جفت کفش ورزشی است. علی تصمیم می گیرد در این مسابقه شرکت کند، سوم شود و آن کفش ها را به زهرا بدهد. بنابراین ویژگی مهم این فیلم از این جهت است که در سال 1998 کاندید دریافت جایزه اسکار آمریکا به عنوان بهترین فیلم خارجی شد. بخش سوم. فیلم آواز گنجشک‌ها در سال 1387 به کارگردانی مجید مجیدی ساخته شد. نویسنده این فیلم نیز خود او بود. این فیلم درباره داستان زندگی مرد ساده و میانسالی به نام کریم است که در یک مزرعه پرورش حیوانات کار می‌کند. او عاشق شترمرغ هاست و ارتباط عاطفی بسیار عمیقی با آنها دارد. اما بر حسب اتفاق یکی از شترمرغ‌ها از مزرعه فرار می‌کند. کریم چند روزی به دنبال آن می‌گردد اما موفق نمی‌شود آن را پیدا کند و در نتیجه از کار اخراج می‌شود. این بهانه‌ای می‌شود که او به شهر برود تا در آنجا کار کند و این فیلم از جمله فیلم‌های اخیر مجید مجیدی است و در ایران فروش بسیار خوبی داشته است.
این فیلم در سطح بین المللی نیز بسیار موفق بوده و جوایز بسیار زیادی را کسب کرده است. اما مهمترین ویژگی این فیلم بازی بازیگر نقش اول آن آقای رضا ناجی است که با بازی در این فیلم توانست جایزه بهترین بازیگر مرد را در جشنواره فیلم آلمان به دست آورد. با وجود اینکه کارگردانی فیلمنامه این فیلم بسیار قوی است، اما متاسفانه در سطح بین المللی جایزه‌ای در این بخش به خود اختصاص نداده است. ہاں جی، تو آپ نے دیکھا ہے اس میں اور سنا کہ یہ 3 فلموں کے متعلق آپ کو بتایا جا رہا ہے. اب آپ نے بتانا یہ ہے کہ رنگ خدا کون سے تصویر میں نمبر کون سا ہے، 1 آئے گا، 2 آئے گا، 3 آئے گا. بادشاہ آسمون یہ کون سے نمبر پہ تصویر ہے وہ آپ نے بتانا ہے. اور آواز گنجش کہا کہ جس کے بارے میں بتایا جا رہا تھا وہ بھی آپ نے ایڈ کرنا ہے، جس رنگ میں ہو اور جس جگہ بھی ہو. اس کے متعلق آپ کو بتایا جا رہا تھا. اب دیکھیں بے ماتن یزیر گوش دهید و بگویید هر فیلم در چه سالی تولید و چه جوایزی را به دست آورده است. آڈیو کو آپ دوبارہ سنیں اور یہ بتائیں کہ 3 فلموں کے نام بتائے گئے تھے، رنگ خدا، بچے ہوئے آسمان اور آواز گنجش کہا. تو آپ نے بتانا یہ ہے کہ ان 3 میں سال تولید کون سی ہے، کس نے بازیگر کون تھا اس میں، اور جائزہ بازیگری کسب کیا ہے نہیں کیا، اور اسی طرح باقی جو چیزیں نویسندے کون ہیں اور ویجگی اس فلم کی کیا رہی ہے، خصوصیات، یہ آپ نے اس میں بتانا ہے. ٹھیک ہے نا، یہاں پہ ایڈ کرنا ہے. حرف جی میں دیکھیں ایک بار دیگر به متن شنیداری گوش دهید و سیر داستانی آن را در زیر مرتب کنید. اب دال میں دیکھیں انتہائی ہر فلم را حدث بزنید. اب دیکھیں آڈیو کو دوبارہ سنیں گے تو رنگ خدا میں آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ ڈیش مادر بزرگ محمد از شدت ناراحتی فوت میکند. اب یہاں پہ ڈیش پہ کون سی جگہ ایڈ ہوگا. اسی طرح یہ جو خل جگہ ہیں بچہ ہوئے آسمان میں، آواز گنجش کہا میں، یہ یہاں پہ خل جگہ ہے. اب وہ جو آڈیو دوبارہ سنیں گے تو اس آڈیو کو آپ فل کر سکیں گے، کیونکہ یہی جملات ہیں کہ جو کہ اس فلم کے متعلق بات چیت ہو رہی ہوتی ہے اور اس میں یہ جملات ایڈ کیے گئے ہوتے ہیں اور اس میں جو فائل ہوتا ہے وہ اس کے متعلق بات کی جا رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس پہ آپ نے خل جگہ خود آپ نے ایڈ کرنا ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہو جاتا ہے. آتے ہیں ہم لاسٹ میں شنیدنے سی کی جانب. آڈیو نمبر 3 کو پھر ہم سنیں گے اور بتائیں گے کہ الف میں عنوان یہ ہے کہ مت نظیر گفتگوی میان یک منتقد و مجری در مورد 2 فلم ایرانی است. اس میں 2 ایرانی فلموں کے متعلق بات چیت ہو رہی ہے. به متن نظیر گوش دهید و بگویید این فیلم ها در چه بخش‌های موفق بودند. یہ جو فلمیں تھی یہ کس حد تک اور کون سے پارٹ میں، کیا نویسندگی میں ان کو کوئی میڈل ملا ہے یا کارکردانی میں یا بازیگری میں یا در مجموعی طور پر اچھا رہا ہے بد رہا ہے، یہ آپ کو شنیدن سیوو میں آپ کو بتایا جائے گا. تو چلتے ہیں ہم آڈیو نمبر 3 کی جانب. عرض سلام خدمت بینندگان عزیز. در برنامه امروز در خدمت آقای جلال تهرانی هستیم و قراره با ایشون در مورد 2 تا از فیلم های آقای همایون اسعدیان صحبت کنیم. آقای تهرانی، منم خدمت بینندگان محترم سلام عرض میکنم، در خدمت شما هستم. اجازه بدید با فیلم 10 رقمی شروع کنیم. آقای تهرانی، نظر شما در مورد فیلم 10 رقمی چیه؟ من فکر میکنم داستان فیلم 10 رقمی به این موضوع توجه داره که انسان دوست داره بدون زحمت و کار و تلاش صاحب همه چیز بشه. قصه فیلم کمدی است و فیلمنامه با دزدیده شدن یک فرش شروع میشه. یک دزد فرش گران قیمتی رو از موزه میدزده، اما چون قیمت و ارزش واقعی اون فرش رو نمیدونه بلاهایی رو سر اون فرش میاره که فرش کاملا خراب میشه. در پایان فیلم بعد از یک سری درگیری فرش دوباره به موزه برمیگرده. شما از داستان فیلم خوشتون اومد؟ راستشو بخواین با وجود اینکه موضوع داستان و فیلم جذاب به نظر میرسه، اما نویسنده توی پیشبرد فیلمنامه چندان موفق نبوده و توی خیلی از جای فیلم داستان کشدار و کسل کننده میشه. فیلم فراز و فرود زیادی نداره، علاوه بر این شوخیای اون هم خیلی با نمک نیست. در واقع به عنوان یک فیلم کمدی که قرار شما رو بخندونه اصلا خنده‌دار نیست. ماجراهای هیجان انگیز فیلم هم کاملا کلیشه‌ای و قابل پیش بینیه و تا به حال این مدل داستانا رو توی خیلی از فیلم‌های شبیه به این دیدیم. کارگردانی و بازیگرای فیلم چطور بودن آقای تهرانی؟
کارگردانی کار که اصلا راضی کننده نبود. این فیلم بیشتر شبیه سریال‌های تلویزیونی کارگردانی شده بود، نه یک فیلم سینمایی. اما بازی بازیگرا بد نبود. شاید تنها نکته بانمک توی فیلم بازی بعضی از بازیگرهای فیلم بود. خب مثل اینکه شما از این فیلم زیاد خوشتون نمیاد. والا در مجموع به نظر من 10 رقمی فیلم چندان موفقی نیست و پیشنهاد نمی‌کنم که وقت و پولتون رو صرف دیدن چنین فیلمی بکنید. فیلم طلا و مس چطور؟ از اون فیلم هم مثل 10 رقمی خوشتون نمیاد؟ نه اصلا اینطور نیست. باید بگم که برخلاف 10 رقمی طلا و مس قصه به شدت زیبایی داره و در مجموع فیلم موفقیه. خوبی این فیلم اینه که توی همون 10 دقیقه اول کل قصه خودش رو به بیننده میگه. آها، میشه بیشتر توضیح بدید؟ بله، در ابتدای فیلم یک طلبه جوان شهرستانی و همسرش رو میبینیم که به تهران اومدن تا بتونن توی کلاسای درس اخلاق شرکت کنن. اونا 2 بچه دارن. باز تو همون ابتدای فیلم متوجه میشیم که همسر این طلبه بیماره و روز به روز حالش بدتر میشه. داستان این فیلم بسیار ساده و کم تحرکه، اما با وجود این که تو همون ابتدای فیلم همه چیز مشخص میشه، اما بیننده دوست داره تا آخر فیلم رو ببینه. این نشون میده که کارگردان توی کارش خیلی موفق بوده. درست میگید. منم وقتی فیلم رو میدیدم همین احساس رو داشتم. بازی بازیگران هم خیلی طبیعی و قابل باوره. به هر حال فیلم چه از لحاظ کارگردانی و چه از لحاظ فیلمنامه بسیار قابل احترام و دوست داشتنیه و یکی از بهترین فیلم‌های چند سال اخیر ایرانه. खूब आपने ऑडियो नंबर 3 को भी ऐड किया है और सुना है आपने। इसमें आपने जो चीज़ें बताई जा रही हैं इसको आपने ऐड करना है। नई जिंदगी, कारकर्दगी, बाज़गरी और दर मजमू खूब थी या बात थी। बे में देखें एक बार दीगर बेगुफ्तगू हकूक़ तहीद व दुरुस्ती या नादुरुस्ती जुमला तज़ीरा तयन कुनीद। आपने ये ऑडियो सुनी है, ऑडियो नंबर 3 10 रकमी और तलाव में। इसमें कौन सी चीज़ सही थी और कौन सी चीज़ गलत थी, ये आपने ऑडियो से सुनकर आपने यहाँ पे ऐड करना है। आपका होमवर्क हो जाएगा। जी में देखें एक बार दीगर मातने ज़ीरा बेशनवीद माने जुमलात ज़ीरा पैदा कुनीद। अब मिसाल के तौर पर इनके माना है आपने बताना है। काबिल बावर मसलन अगर आपके बाद है काबिल बावर, दास्तान कुश्तार व कस्ल कुनंदे और पीशीर फिल्म नामे, ये सारे जो इनके माना इसके अंदर ऐड हैं दूसरे नंबर पे। तो आपने यहाँ से ऐड करना है कि ये इनका माना क्या है और ये कहाँ पे किस जुमले के साथ ऐड कर रहे हैं, ऐड हो रहे हैं। और लास्ट में तमीन बयानी में मातना ये ज़ीरा बेशनवीद जाओ या खर्रा बाबा जो मुनासिब फुरकुनीद। अब देखें ये अल्फाज हैं अमीकी, फ़रूज, तवानिस, कारगर्दानी, मुतासिफ़ान, कार में कुनद, इखराज, नवीसंदे, फ़रार में कुनद, बैनुल मिलली, दुम्बाल, ज़िंदगी, जश्नवार, मुहिम तरीन, कस्ब कर दे, शहर, पैदा कुनद, ये सारे अल्फाज जो इसके अंदर ऐड होंगे। तो ये फिल्म आवाज़ गुंजगी शाह के मुतल्लिक बातचीत हो रही है, तो आपने ऑडियो को दोबारा सुनना है और ये वाले जो अल्फाज हैं वो इसके अंदर ऐड करेंगे तो आपकी जुमला दुरुस्त हो जाएगा या आपका मुकम्मल दुरुस्त हो जाएगा। इसी तरीके से शुमार 2 में देखें गुफ्तगू ज़ीरा बेशनीद जाओ या खालिया फुरकुनीद। ये ऑडियो में जो आपने गुफ्तगू शुमार 2 और 1 सुनी है उसमें ये जुमलात आए हुए हैं, तो इनको आपने ये जो आपस में बातचीत हो रही थी वो आए हुए हैं, इसके अंदर आपने खाली जगह को पुर करना है ऑडियो को सुनकर। मेन चीज़ ये ऑडियोज़ हैं। इसी तरीके से गुफ्तगू ज़ीरा बेशनीद मुरतब कुनीद में भी इसी तरीके से कि ये जो ऑडियो आपने सुनी है उसमें कौन सा जुमला पहले आता है, अलिफ पे आता है, कौन सा बे में, कौन सा जुमला फे में आता है, इसी तरतीब से आपने इसको ऐड करना है। मेन चीज़ ये है कि इन 3 ऑडियोज़ को अच्छी तरह से आपने सुनना है और ये आपका जो होमवर्क है उसको आपने अच्छी तरह से ऐड करना है और आपने हमें बताना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं। दुआ में याद रखिए। खुदा हाफ़िज़ नासिर।